به نام خدا سلام. امروز یک ترفند و آموزش دیگه از فتوشاپ داریم. همونطور که در آموزش قبلی مشاهده کردید با استفاده از ابزار هیو سچوریشن شما میتونید تغییر رنگ ایجاد بکنید. خب امروز یه روش دیگه میخوام به شما معرفی کنم. لطفا قبل از شروع آموزش ما رو حمایت بکنید و لایک و سابسکرایب فراموش نکنید. خب از بین ابزار سلکت گزینه کالر رنج رو انتخاب میکنید. قسمتی از تصویر رو که میخواید رنگ داشته باشه رو انتخاب میکنید. یک گروه جدید ایجاد میکنیم، یک ماسک جدید ایجاد میکنیم. از بین ادجاستمنت گزینه سالید کالر رو انتخاب میکنید. رنگ دلخواه، رنگ مورد نظرتون انتخاب میکنید و از این قسمت گزینه کالر میزنید. با استفاده از منوی ادجاستمنت مجددا لیبلز رو انتخاب میکنید و با استفاده از این پارامترها میتونید به رنگ مورد نظرتون برسید. بعد از اینکه رنگ مورد نظرتون رو ایجاد کردید روی گروه کلیک میکنید تا تمام ادجاستمنت های زیر مجموعه انتخاب بشه. با استفاده از ابزار براش و رنگ دیفالت سفید سعی میکنیم که قسمت های از تصویر رو که رنگ رو به خودشون نگرفتن اصلاح کنیم. برای اینکه ادیت بهتری داشته باشیم با استفاده از دکمه های کنترل و مثبت تصویرمون رو زوم میکنیم به ادیت بهتری داشته باشیم. قسمت هایی که رنگ رو به خودش نگرفته سلکت شده رو به این صورت خیلی راحت براش بزنید و با استفاده از دکمه های کنترل و صفر به حالت قبلی برگردید. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. ما را حمایت کنید تا ویدیوهای بهتر برای شما بسازیم. ممنونم از توجهتون.